خب الان وسایلی که ما برای انتقال فایل صوتیمون به اسپیکر نیاز داریم اینا هستن. یک در واقع SD کارت هستش. این SD کارته که خب این SD کارت چیزای مختلف داره، مثلا 2 گیگا هست، 4 گیگا هست، 8 گیگا هست، همینطور چیزای مختلف بالاتر داره که متصل با کار ما دیگه. مثلا 2 گیگا هم کافیه برای یک فایل صوتی، زیادش هم هست. پس این SD کارته. این در واقع محفظه SD کارتی که بعضی موقع نیاز میشه، میگم کجا، ولی الان SD کارت نیاز است. بعد یه دونه USB نیاز داریم. اگر اسپیکر در واقع USB خور باشه دیگه USB میزنیم. چیز بعدی که ما نیاز داریم این در واقع وسیله است به نام OTG که این وسیله OTG وسیله رابط که برای اینکه ما بتونیم در واقع این چیزو بزنیم، این OTG میخوره به این نقطه، بعد این USB یا اون SD کارتمون هم میتونیم بهش بزنیم که بعداً توضیح میدیم به چه صورت. پس این وسیله OTG هم اگر در واقع بخوام از USB استفاده کنیم نیاز داریم. اینم کارت ریدر هست برای اینکه ما بتونیم چیکار کنیم. در واقع اون SD کارتمون بعضی موقع خب در واقع این موبایل ما SD کارت نمیخوره، در این باید از کارت ریدر استفاده میکنیم که این در واقع چیزو این ریدر رو این SD کارتمون رو میذاریم توی این ریدر و در واقع از چیزش استفاده میکنیم، از USB خودش برای چیز استفاده کنیم که اینا شیوه هر کدوم من جداگانه توضیح میدم.